که برای عید خیلی راحت خودتون بتونین شیرینی درست کنین. اگه هنوز آرزو تایم رو فالو نکردین حتما فالو کنین که تو پستای بعدی کلی شیرینی خوشمزه و ویدیوهای جذاب داریم. الانم میخوایم با هم دیگه یه شیرینی پاپیونی خیلی آسون و خوشمزه و خوشگل درست کنیم. پس بریم سراغش. خب اول از همه میخوایم واسه روی شیرینیامون شهد درست کنیم. به اندازه اینو که قاشق چای خوری زعفرون سابیده شده رو با یه قاشق غذاخوری آب جوش حل میکنیم. حالا 3 قاشق غذاخوری عسل رو توی ظرف میریزیم و زعفرونمون رو بهش اضافه میکنیم. برای اینکه رقیق ترش کنیم 2 قاشق غذاخوری آب جوش هم بهش اضافه میکنیم. البته عسل من خیلی غلیظ بود، شما بسته به غلظت عسلتون آب جوش اضافه کنید. خب شهدمون آماده است، فعلا میذاریمش کنار. شما میتونین گلاب یا هل یا حتی آب لیمو هم به شهدتون اضافه کنید، ولی من نکردم. اگه احیانا تو خونه عسل نداشتین میتونید با آب و شکر شهد درست کنید. این شیرینی هم مثل شیرینی زبو که قبلا بهتون آموزش دادم با خمیر هزارلا درست میشه. اگه خمیرتون رو داخل فریزر نگه داشتین چند ساعت قبل استفاده بذارینش داخل یخچال. این نکته رو حتما یادتون باشه، تمام وسایلی که با خمیرتون تماس دارن و حتما از قبل بذارین داخل یخچال، مثل تخته و چاقو و کاتر و یا حتی وردن. و تا جایی که ممکنه سعی کنین کار با خمیرتون رو خیلی سریع انجام بدین، چون این خمیر اصلا نباید گرم بشه. اگه گرم بشه لایه‌هاش به هم میچسبه و دیگه پف نمیکنه. حالا یه بسته خمیر 1000 لایه آماده رو روی تخته باز میکنیم. اگه خمیرتون ترک داشت یا صاف نبود به آرومی مثل من یکم با وردنه صافش کنید. بعدش لبه‌های خمیرتون رو خیلی نازک با چاقوی تیز یا کاتر بگیرین. حالا اینجوری خمیرتون رو به صورت نواری برش بزنین. بعد برش ها رو به سلیقه خودتون به 4 یا 5 قسمت تقسیم کنین. به نظر من این سایز خوبه. اینجوری خمیر رو وسط بگیریم و خیلی آروم یکم بکشیم و به آرومی بپیچونینش. و یه بار دیگه هم بپیچونین. میذارمش توی سینی فر که از قبل 2 لایه کاغذ روغنی گذاشتم. حالا یه بار دیگه براتون توضیح میدم. اینجوری خمیر رو وسط بکشین، یه بار بپیچونینش و یه بار دیگه، یعنی 2 بار میپیچونیمش و میذاریم توی سینی فر. همشونو به همین صورت. خمیرامون آماده است، فقط باید بذاریم 20 دقیقه داخل یخچال و بعد میذاریمش داخل فر. من فرمو از قبل روی دمای 250 درجه گرم کردم. شیرینیامو توی طبقه وسط فر گذاشتم و میذارم حدود 6 دقیقه تو همین دما بمونه. وقتی کامل پف کرد دمای فر رو 50 درجه میارم پایین تا داخل شیرینیامم خوب بپزه. یعنی حدود 3 دقیقه دیگه میذارم تو دمای 200 درجه بمونه، یعنی کلا حدود 9 دقیقه میشه. البته همونجور که همیشه گفتم زمان و درجه پخت بستگی به فرتون داره. برای خوب درآوردن اینجور شیرینی‌ها باید دمای فرتون تو چند دقیقه اول بالا باشه، تو همون چند دقیقه کامل پف می‌کنید. بعد از اون درجه رو کم می‌کنید تا داخل شیرینی‌ها خوب بپزه. فقط حواستون باشه که زیر شیرینی‌هاتون نسوزه. زمانی که دیدین دیگه تکون نمی‌خورن، پختشون کامل شده و دیگه می‌تونین بیارینشون بیرون. اینم بگم که فر من گازیه، اگه فر شما برقیه حتما باید درجه رو پایین‌تر بگیرید. بعد از اینکه شیرینی‌ها رو از فر درآوردیم، همون موقع که داغن روشون شهد میزنیم. برای تزیینشون هم از پودر پسته و پودر نارگیل استفاده کردم. به جای شهد از پودر قند هم استفاده کنیم.
امیدوارم که خوشتون اومده